شب یاد کنیم از امام حسن. تنها شبایی که نام امام حسن میاد همین یکی دو شب. یا ابا محمد یا حسن بن علی ایها المجتبی یا ابن رسول الله. عهد ما از روز اول با حسین و با حسن، ذکر ما تا روز آخر یا حسین و حالا که اینجوری اهل ناله همه شب روز خوانده شد. امشب کربلا غلغله است، قیامته، همه دارن خودشون رو میرسونن برای آشورا، اما کنار بقی هیچ خبری اما ما دلام رو میبرم. فرمود و قبره فی قلوب من والا. عهد ما از روز اول با حسین و با حسن، ذکر ما تا روز آخر یا حسین و یا حسن. آقای من با محرم کربلایی شد دل ما، شب به شب روز خواندیم از حسین، اما حسن آقای من روز خانه غربتش آخری بمیرم. تنها امامی که این عبارت تو زیارت نامش آمده امام مجتباست. این عبارت برای بعضی از زیارت ها آمده اشهد انک قتلت مظلوما، مظلومانه به شهادت رسیدی. هم برای ابی عبدالله هست، هم برای قمر بنی هاشم، اما این عبارت مختص امام مجتباست. ببینید اوج قربت اینه، اشهد انک عشت مظلوما، یعنی شهادت میدم تو مظلومانه زندگی کردی. چقدر این آقا غریب و مظلومه. آدم هزار تا دشمن، هزار تا درد بیرون خانه داشته باشه، هزار تا نبرد و جنگ و زخم و میگه میرم تو خونه همسرم در و برون باز میکنه. دیگه از علی مظلومتر، اول مظلوم عالم، از حسین قریبتر. اما امیرالمؤمنین یه فاطمه داشت، یه نفری شد سپاه علی. سپاه میخواد چی کار؟ سید الشهدا مصیبتا ما اعظمها و اعظم رضیتها. همه گفت خود این آقا که امشب روزه پسر 11 سالش رو میخونیم گفت لا یوم که یوم جنه. اما ابی عبدالله یه همسری داره به نام رباب.
سلام خدا به بابا. فقط یه دونشو بگم در خانه اگر کس از همیه به نقل معروف میگن بعد کربلا دیگه زیر سایه نرفت. چرا زیر سایه نمیری؟ گفت خودم دیدم بدن حسین زیر آفتاب، اما این آقا بمیرم براش عشق مظلوم. تازه می اومد خونه اول زخم زبان و درد بود. قاتلت بشه محرمت. روزخان غربتش شبهای خاموش بمی، بی کس و تنها حسین و بی کس و تنها حسن. اما نمیتونم بگذرم، اصلا نمیشه از این اسم گذشت. محاله. به قول یه عاشقی میگفت مگه میشه اسم امام حسن بیاد؟ سادات ببخشید، حضرت آیت الله علوی ببخشید، مگه میشه اسم امام حسن بیاد اسم مادرش نیاد؟ خودتو آماده کنم. آخه امشب روزه کسی رو میخوای بخونی که بازوشو زدن. خیلی دوتا روزه شبیه به همه ها. بیقرار قصه کوچه، بیقرار قصه های کوچه و دیوار و در، رازدار قصه های مادرش زهرا حسن. ضرر نمی کنی نامت رو خرج کنی. این دوتا برادر با هم چه روزهایی داشتن، چه شبهایی، چه روزهایی، چه لحظه هایی. حالا من یکی دو بند زبان حال امام مجتبی داره با سید الشهدا حرف میزنه. اون لحظه آخر 3 نفر و امام حسن صدا زد. لحظات آخر گفت اول محمد حنفیه بیاد، برادرش رو صدا کرد. همون سفارشایی که باباش علی لحظه آخر به حسن کرده بود، همون سفارشا رو به محمد حنفیه کرد. گفت مواظب باشین حسین بعد از من امام تو، مطیعش باش، سربازش باش. دومین کسی که طلب کرد خواهرش زینب بود. خودش یه شب روزه داره من رب شب. سومین کسی که آمد ابی عبدالله بود. نوشتن تا ابی عبدالله برادرتون حال دید شروع کرد بلند گریه کردن. صدا زد حسینم بیا بشین داداش، همه ی عالم برا تو گریه میکنن. جانم شب 5 ناله نمونه تو سینه. حالا زبانه ها بخونم. قریب کوچه ها شدن با من. حسین جان بیا تقسیم کنیم این دردار رو ما هم دیگه. یه سری بلا مال من، یه سری بلا مال تو. قریب کوچه ها شدن با من، قریب کربلا شدن با تو، قریب کربلا شدن با تو. دیگه چی با من؟ سادات دیدن مادر روی خاک با من. به خدا همین پیرش کرد
میدیدم یه گوشه ای زانو بغل میکنه میشینه خیره خیره بهش میگفتن آقا حرف بزن خودتو خالی کن چیه؟ میگفت نمیتونم حرف بزنم دیدن مادر روی خاک با من شهید سر جدا شدم با تو میخونی یا نه؟ شهید سر جدا شدم آخ بمیرم صدا گریه میخواد و الا خوندنش سخته تو نبودی و دیدم روی خاکی مادر تو چی میبینی؟ نیستم و تو میبینی روی خاکی خواهرم رو میبینی هی بالا چند زینبیه میخوره زمین حسین رحم الله من دادا و حسین امام حسین جوسه داداش گریه نکن قریب الله اکبر الله اکبر قریب در وطن شدن با من این بعدیش تو بگو شهید بی کفن شدن نمیشنم صدا تو قریب در وطن شدن شهید بی کفن شدن وای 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 تو خونه دست و پا زدن با من تو قتلگاه دست و پا زدن با تو من تو خونه دست و پا میزنم اما تو جور 30,000 لشکر 3 ساعت تو خونه خودم دست و پا شمانم باری کردم من با خاطره های غم فاطمه مردم همه رو خوندم به اینجا برسم من با خاطره های غم فاطمه مردم داداش قریبونه به دستت پسرامو سپردم همه حرفاشو که زد صدا زد حسینم من دارم میرم یه پسر 3 ساله دارم قاسم عبدالله هم که تازه به دنیا اومده این بچه کمتر از 1 سالش این 2 تا پسرامو به تو میسپارم حضرت فرمود کن لهم والدا براشون پدری کن اینا طعم یتیمی نچشن خدا نکنه یه برادری از دنیا بره 2 تا بچه کوچیک داشته باشه بچه هاشو بسپارم به برادره بعضی ها حرف منو خوب میگیرن تو خانواده تجربه کردن حواست بیشتر متوجه ایناست به بچه های خودت میگی بچه های منم اما اینا امانتن لذا از وقتی رسیدن کربلا حبی عبدالله خودش یتیم داره یتیم نوازه ابل ایتامه مثل بابا شریعه دلیل دارم سند دارم وقتی امام سجاد میخواست بدن رو دفن کنه بنی حسن اومدن گفتن آقا این شانه بابات جای زخم و پینه است اینا قدیمی مال عاشورا نیست حضرت فرمود اینا جای کیسه های نون و خرماست بابا میبرد در خونه فقرا بود حبی عبدالله اینجوری یتیم نواز
حالا این دوتا یتیمای برادرشن، فردا که روزش مفصله، اما این عبدالله رو خودش تربیت کرده، میدونست یه لحظه عمه غفلت کنه این وسط میدونه. لذا از صبح عاشورا چند بار به زینب گفت زینب احبسی یعنی نگهش دار، اینو رها کنی وسط میدون. من بزرگش کردم، خونه حسن تو رگاشه. الله اکبر. اما عصر عاشورا رفتم تو روزه امشب برا ما روزه عاشورا، اصلا روزه مکتبه. ببخشن سادات، این پسر لحظه به لحظه همه چیو دستش تو دست، این دست تو دست اصلا روزه کاملا عقلیه. حتی اگه مکتب ننوشته باشه روزه باید با عقل جور در بیاد. عقل چی میگه؟ عقل میگه دستش تو دست عمه است. یعنی چی؟ یعنی هرچی عمه دیده اینم دیده، هر جا عمه رفته اینم رفته. یه صحنه هایی دیده عبدالله، هیچ شهیدی جز عبدالله ندیده، فقط عبدالله دیده و عمش زینب. طاقت داری برات بشمارم این صحنه ها. خونشو به جوش آورد، دستشو از دست عمه کشید. اینجا مجلس طلبه ها و حوزه و علما و روحانیت کنار حرم حضرت معصوم است. هر روزه ای رو نمیشه من از مقتل برات بگم. من فقط میخوام بشمارم چی دیده این بچه، چی دید که دیگه نتونست آروم بگیره. آماده یا نه؟ این صحنه ها رو دید، از دور داره میبینه عموش تکیه داد به نیزه، یه ذره استراحت کنه. خدایا نفس بده من حقی رو داره میبینه عمو میخواد استراحت کنه، اما دشمن گفت نذارید استراحت کنه. نگاه کردید همه دارن عموشو با سنگ میزن. اتاه حجرون فبقع فی جبهته. مثلا دارم میگم این یه سنگ خورد به پیشانی عمو، این عموش پیراهنشو بالا زد. فأتاه سهم مسنون ثلاث شعاع. یکی مثل شده به قلب عمو زدن. حسین دیگه چی دید؟ فانبعث الدم کالمیزان. این از سینه خون مثل ناودون داره میریزه. دیگه چی دید؟ از دور داره میبینه بچه کنجکاوه، بچه 11 ساله داریانه، هی رفت رو پنجه‌های پاش. از دور دید عمو تعادلشو از دست داد، تیرو از کنار در آورد. دید عموش با صورت اخوان مزد. حسین چرا ساکتی نشد؟ نظر را بخونم. فسقط علی خده الایمن. دید عمو افتاد، نگاش تیزتر شد. دید تا عمو افتاد همه ریختن دور عمو. من میترسم این جمله مقتل رو بخونم، نوشتم اما جرأت نمی کنم، رد میشم. اگر عاشورا زنده بودم برات بگم، فقط همینو بگم. این گرد و خاک بلند شده، گرد و خاک خوابی. این گرد و خاک خوابی موهای هموش تو دست قاتله. الان که سر جدا کنه توی دستشو کشید، شمشیر رفت بالا. اگر